اون قدر که این آقایون مصلحت بیت خود، مصلحت مرجعیت خود را می اندیشن، 100مش آیا به فکر ولایت امیرالمؤمنین علیه الصلاة و السلام و ولایت ائمه اطهار علیهم الصلاة و السلام هستن؟ کلا و ابدا نیستن، کلا و ابدا نیستن. همه فکر و ذکر اینها مرجعیت خودشان، مصلحت بیت خودشان که این چطور مقلدین بیشتر میشه، چطور وکلای ما بیشتر میشه، چطور خمس از فلان تجار چطور بکنیم، همش به این فکر و ذکر هستن اینا. فسقه فجره. خدا از شما بازخواست بکنه، خدا از شما بازخواست بکنه. و الحمدلله رب العالمین، الحمدلله رب العالمین که خدا به ما نشان داد که اگر امام زمان علیه الصلاة و السلام بیاد از دم شما را اعدام بکند، شما را سرتان را از بدن جدا بکند از یک سر، الحمدلله خدا برای ما ثابت کرد که عین حق خواهد بود. و حق امام زمان علیه الصلاة و السلام اینه که با شما معامله کافر حربی بکند، چون شما با امام زمان علیه السلام معامله کافر حربی کردید.